سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در مورد نقش استفاده از فیبر و یک ماده مفید گیاهی در رابطه با تاثیر بر پروستات ویدیو رو براتون تهیه کردیم. رشد میزان شیوع سرطان پروستات در کشورهای آسیایی و جوامع غربی یکسانه، اما در کشورهای غربی پیشرفت این بیماری بیشتر مشاهده می شود. برای بررسی علت این تفاوت، مطالعه‌ای در مرکز سرطان دانشگاه کلرادو انجام شد و نتایج آن در ابتدای ژانویه 2013 در سرطان به چاپ رسید. نتایج نشان داد که علت این تفاوت مربوط به رژیم غذایی سرشار از فیبره. برای انجام این تحقیق به رژیم غذایی گروهی از موش‌های آزمایشگاهی ترکیبی به نام اینوزیلوتول اکسافسات افزوده شد. اینوزیلوتول یکی از اجزای عمده و اصلی در رژیم‌های غذایی غنی از فیبره. گروه کنترل شامل موش‌هایی بود که از این ماده استفاده نمی‌کردند. سپس برای ارزیابی پیشرفت سرطان پروستات از MRI استفاده شد. در پایان این مطالعه مشاهده شد که حجم تومور به میزان قابل ملاحظه‌ای کاهش یافته است و این به دلیل اثر آنژیوژنز یعنی ضد رگزدایی اینوزوتیل است. آنژیوژنز یا رگزدایی به فرایند تشکیل عروق خونی جدید از عروق پیشین گفته می شود. این فرایند نقش مهمی در وقایع فیزیولوژیک مانند رشد و نمو، ترمیم زخم و تولید مس داره. علاوه بر این، در پیشرفت پدیده‌های پاتولوژیک و بروز بیماری‌های مختلف به خصوص رشد و گسترش تومور متاستاز نیز حائز اهمیت است. در سالهای اخیر مهار رگزدایی و خاصیت ضد آنژیوژنز به عنوان ایده نوین در کنترل و درمان بسیاری از اختلالات به ویژه رشد و متاستاز تومور در پروستات مطرح شده است. مطالعه اخیر نشان داد که اجزای فعال موجود در رژیم غذایی سرشار از فیبر از تشکیل عروق خونی جدید در تومورهای پروستات جلوگیری می‌کنند. تومورها برای تأمین انرژی خود نیاز به عروق خونی جدید دارند. بدون وجود انرژی، سرطان پروستات قادر به رشد و گسترش نیست و اینوزیتول سرعت متابولیسم گلوکوز در تومور رو کاهش میده. مکانیسم احتمالی اثر اینوزیتول بر ضد متابولیسم ناشی از کاهش پروتئینی به نام گلوت 4 است که در انتقال گلوکوز نقش دارد. اسم تحقیقاتی اظهار داشت محققان از مدت‌ها پیش به دنبال بررسی تفاوت‌های ژنتیکی بین جوامع آسیایی و کشورهای غربی بودند تا بتوانند تفاوت موجود در میزان گسترش سرطان پروستات در این دو نژاد رو توجیه کنند. اما مطالعه اخیر نشان داد که این تفاوت مربوط به ژنتیک نیست و از رژیم غذایی ناشی می شود. در رژیم غذایی آسیایی به دلیل مصرف زیاد فیبر میزان دریافت اینوزیتول بالاست، اما در رژیم غذایی کشورهای غربی این ماده معمولاً یافت نمی شود. حبوبات، میوه‌ها، سبزیجات و غلات سبوسدار منابع غذایی فراوانی از فیبر هستند. همینطور یک گیاه مؤثر در رابطه با پروستات بابونه حاوی آنتی اکسیدان آپیژنین هست. در مطالعه لوله آزمایش نشان داده شده است که آپیژنین با سلولهای سرطانی به ویژه سلولهای دستگاه گوارش پروستات مبارزه می کند. برای بررسی پتانسیل ضد التهابی، آنتی اکسیدانی و پیشگیری از سرطان بابونه که یک گیاه رایج و به عنوان طب سنتی استفاده می شود مورد بررسی قرار گرفت. این تحقیق با هدف قرار دادن مسیر سیگنال ها در بدن اخیراً مورد علاقه کارشناسان قرار گرفته. بابونه به عنوان دارویی مکمل و جایگزین برای سرطان پروستات به دلیل خواص ضد التهابی، آنتی اکسیدانی و آرامبخش خفیف مورد استفاده قرار می گیرد. مکانیسم های مولکولی بابونه بررسی شد و مشخص شد که می تواند مستقیما منجر به مهار و ژن‌های پاسخ دهنده آن در پیشرفت سرطان پروستات بشود. فعالسازی ترانس فعال پروموتر و سمزدایی وابسته به آندروژن سلولهای سرطان پروستات انسانی بررسی شد که چگونه بابونه میتونه زیم و تحلیل سطوح فعالیت مولکول‌های کلیدی به
به نام کیناز و مکانیزم های مرتبطی که در مسیر سیگنال دهی نقش دارند به عنوان واسطه عمل می کند. بابونه همچنین به جلوگیری از آسیب کلیه ناشی از رژیم‌های غذایی پرچرب کمک می کند. در مجموع به نظر می رسد بابونه برای کلیه ها هم مفید می باشد. بابونه همینطور تولید گاز رو کاهش میده، گرفتگی معده رو کاهش میده، سیستم عصبی رو آرام میکنه و خطر ابتلا به سنگ کلیه و سنگ صفرا رو کاهش میدهد. چای بابونه دارای اگزالات کم است و حتی اگر رژیم غذایی کم اگزالات داشته باشید، نوشیدن آن بی خطره. این چای گیاهی ملایم با کمی عسل طعم مناسبی خواهد داشت. همینطور نوشیدن 1 یا 2 فنجان چای بابونه در روز کاملا بی خطره. در واقع مطالعات نشان داده است که نوشیدن حداقل 5 فنجان چای بابونه در روز اشکالی نداره. از نظر تاریخی بابونه برای درمان بیماری‌هایی مانند تب هم استفاده می‌شده. نوشیدن مقدار زیاد چای بابونه با غلظت بالا ممکنه باعث استفراغ شود. بابونه ممکنه باعث خواب آلودگی بشه، بنابراین نباید قبل از رانندگی مصرف شود. حداقل 2 هفته قبل از جراحی یا دندان پزشکی مصرف بابونه رو به دلیل خطر خونریزی قطع کنید. همینطور عوارض جانبی غیر معمول مانند تهوع، سرگیجه و واکنش‌های آلرژیک ممکنه در بعضی از بیماران ایجاد شود. گل بابونه در فرم‌های چای، عصاره، کپسول یا قرص موجود میباشد. گیاه بابونه را میتوان در قالب کرم یا پماد به طور موضعی روی پوست یا دهانشوی هم استفاده کرد. برای تهیه چای بابونه اول 1 قاشق چایخوری گل بابونه رو در 2/3 فنجان آب جوش بریزید. سپس 5 تا 10 دقیقه صبر کنید تا دم بکشد و اکنون چای بابونه آماده نوشیدن است. همینطور برای تهیه دهانشوی بابونه میتونید چای بابونه سرد شده رو به عنوان دهانشوی مصرف یا آن را غرغره کنید. همچنین می توانید 10 تا 15 قطره عصاره یا بابونه آلمانی رو در 100 سی گرم آب گرم حل و در قالب دهانشوی مصرف کنید. اگرچه تحقیقات خوب و امیدوار کننده راجع به خواص گل بابونه انجام شده، ولی برای نتیجه‌گیری نهایی درباره تأثیر آن روی سلامت انسان نیاز به تحقیقات بیشتری است. بسیاری از مطالعات در این زمینه روی حیوانات و در آزمایشگاه انجام شده و در نتیجه ممکنه در مورد انسان صدق نکند. با تمام این تفاسیر نوشیدن چای بابونه ضرری ندارد و میتوان از طعم خوش و عطر آرامبخش آن لذت برد. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.